سنباده کشی بهترین حالت سنباده کشی اینه که دور چپ بزنه دستگاه، خب و تو سنباده تو اینطوری بزنی. چرا؟ الان میگم خیلی وقتا دستگاه سنباده رو جمع میکنه میبره داخل. الان اگه جمعش بکنه پرتش میکنه به بیرون، ولی اگر که رو دور راست بزنه جمعش میکنه دستتو میکشه تو. بهترین حالت سنباده کشی اینه که دور چپ بزنه دستگاه و شما سنباده تو بزنید راحت و آسوده. سنباده تو جمع نمیکنه که بکشیده تو. ولی این حالت که همه استفاده میکنن یه حالت بدیه.